رفقا سلام، توی ویدیو قرار با هم یه ضد یخ و مایع خنک کننده رو به صورت کامل در قالب پرسش و پاسخ بررسی کنیم، یعنی متداول ترین سوالات و اشکالاتی که در ذهن های شما ممکنه به وجود بیاد راجع به ضد یخ رو پاسخ بدیم و مشکلاتی که امکان داره در اثر ضد یخ نامناسب یا هواگیری یا هر مشکلاتی که در سیستم خنک کننده وجود داره رو بررسی و خدمتتون عرض کنیم. این ویدیو رو تا انتها مشاهده کنید. اولا اینکه مایع خنک کننده دمای موتور رو کنترل میکنه و از جوش آوردن اون جلوگیری میکنه، از یخ زدگی محافظت میکنه و مهمتر از همه داخل موتور و رادیاتور ضد زنگ و ضد رسوب عمل میکنه. بدون کولانت مناسب یا همون مایع خنک کننده موتور خیلی زود داغ میکنه، رسوب میگیره و حتی سرسیلند آسیب میبینه و همچنین در فصل زمستان هم ممکنه مایع خنک کننده دچار یخ زدگی بشه و آسیب های جدی به موتور وارد کنه. سوالی که مطرح هستش اینه که هر چند وقت یک بار باید مایع خنک کننده رو تعویض کنیم؟ به طور معمول بین 40 تا 60 هزار کیلومتر یا هر دو سال یک بار. اگر کولانت های OAT یا لانگ لایف طبق دفترچه بعضی خودروها استفاده شده حتی تا 5 سال هم دوام دارن، اما ماشین های ایرانی معمولا هر دو سال بهترین حالت هستش و یا در زمان بعد از تعویض واشر سرسیلن یا تعمیرات موتوری. دومین سوال اینه که علائم خراب بودن یا کم شدن مایع خنک کننده چیه؟ اولا گرم شدن موتور، دوما روشن شدن چراغ دما، سوما کم شدن مرتب آب در منبع انبساط یا منبع ذخیره، چهار تغییر رنگ مایع به قهوه‌ای یا گلی کثیف شدن اون، پنج وجود چربی یا کف روی سطح مایع، و شش بوی ضد یخ داخل کابین که این بحث نشی رادیاتور بخاری هستش. سومین سوال اینه که آیا میشه آب معمولی رو به جای مایع خنک کننده استفاده کرد؟ جوابش اینه که فقط تو مواقع ضروری. چرا؟ چون آب معمولی رسوب میکنه، نقطه جوش پایینی داره، نقطه انجماد اون بالا هستش، یعنی زودتر دچار یخ زدگی میشه و همچنین باعث خوردگی سیستم خنک کننده میشه. اینو دقت کنید، در مواقع ضروری مثلا اگر نشتی ریزی دارید در جاده است، دسترسی به مایع خنک کننده دارید، کار رو میتونید انجام بدید. سوال چهارم، تفاوت رنگ های مختلف مایع خنک کننده چیه؟ ببینید، اگر سبز بود این ضد یخ از نوع قدیمی هستش، IAT مناسب خودروهای امروزی هم هستش، از قدیم بوده. اگر قرمز یا صورتی بود OAT هستش، عمر بیشتری داره و مناسب خودروهای جدیدتر هستن. و اگر ضد یخ آبی بود HOAT، یعنی ترکیبی از هر دو هستش، مقاومتر و پایدارتر هم هستش. البته من راجع به نوع ضد یخ و همین مدل های ضد یخ ویدیوی کاملی در کانال گذاشتم که لینکش رو بالا میذارم، حتما اون رو ببینید. پنجمین سوال اینه که چرا بعضی ماشین ها مرتب آب کم میکنن؟ ببینید، رایج‌ترین دلایل اون نشتی شیلنگ ها، نشتی رادیاتور، نشتی واتر پمپ، نشتی رادیات بخاری، نشتی پشت منبع انبساط، سوختگی واشر سرسیلند و همچنین در خودروهای دوگانه ممکن نشتی رگلاتور گاز یا آبسوزی از طریق ورود گاز همراه با آب به درون سیلند و محفظه احتراق است، زمانی که روی گاز خودرو کار میکنه. اگر کم شدن مایع خنک کننده همراه با بخار سفید یا روغن آلوده بوده، احتمالا واشر سرسیلند سوخته شده. سوال بعدی، بهترین نوع مایع خنک کننده برای خودروهای ایرانی چیه؟ برای اکثر خودروهای داخلی، سمن، پژو، دنا، تندر، تیبا، پراید، بهترین گزینه OAT یا قرمز هستش که کیفیت بالایی داره، اما ضد یخ سبز هم هیچ مشکلی اون نداره و استفاده از اون هم به صورت کاملا کار درستی هستش. اما OAT یا قرمز با کیفیت بالاتری داره، عمر بیشتری داره، مقاومت بهتری در برابر خوردگی داره و ثبات حرارتی بالاتری داره. سوال بعدی، آیا مایع خنک کننده میتونه باعث بالا رفتن دمای موتور بشه؟ بله، مواد بی کیفیت یا قاطی شده ممکنه نقطه جوش پایینتری داشته باشه و دیرتر گرما رو انتقال بده. یعنی اگر از ضد یخ بی کیفیت استفاده کنید این اتفاق میفته. همچنین
رسوب داخلی ناشی از ضدیخ بیکیفیت باعث کاهش راندمان موتور میشه و در نهایت باعث کاهش راندمان رادیاتور هم هستش. سوال بعدی، آیا لازمه برای هر بار تعویض مایع خنک کننده هواگیری انجام بدیم؟ بله، بعد از هر تخلیه و پر کردن هواگیری بسیار مهم هستش. وجود هوا در داخل سیستم باعث بالا رفتن دما، عملکرد ضعیف بخاری و نوسان آمپر دما میشه. بعضی موتورها مثل TU5 و EF7 حساسیت خاصی نسبت به هواگیری دارن و در موتور XU7 هم همین وجود هوا در سیستم گردش مایع خنک کننده باعث سوختگی واشر سیلند هم میشه. سوال بعدی، تفاوت تعویض کامل یا تکمیل کردن چیه؟ ببینید، تعویض کامل یعنی تخلیه، شستشو در صورت نیاز و پر کردن مایع جدید و هواگیری. تکمیل کردن یعنی فقط اضافه کردن به میزان کم شده برای مواقع اضطراری یا زمانی که مایع هنوز سالم هستش. دقت کنید در زمان تکمیل کردن باید موتور سرد باشه، مایع خنک کننده سرد باشه و در این حالت هم نیاز به هواگیری نیست. اما اگر در حالت داغ درب مایع، درب رادیاتور رو باز کردید، باعث وجود هوا در سیستم خنک کننده میشه و بعد از سرد شدن و دوباره تکمیل مایع خنک کننده باید حتما هواگیری رو انجام بدید. سوال بعدی، ترکیب مناسب ضد یخ و آب چقدر هستش؟ جوابش اینه که نسبت عمومیش 50% ضد یخ 50% آب دیونیزه. دیونیزه معنی که آب بدون املاح هستش. خب در مناطق خیلی سرد هم این ترکیب باید 60% ضد یخ و 40% آب باشه. سوال بعدی، چرا بعضی وقتها رنگ مایع خنک کننده گلالود یا قهوه‌ای میشه؟ سه دلیل اصلی وجود داره: زنگ زدگی داخل رادیاتور، دو رسوب گرفتن موتور، سه قاطی شدن روغن با آب که نشانی خرابی واشر سرسیلند هم هست. سوال بعدی، آیا لازمه که رادیاتور شستشو بشه؟ ببینید، اگر مایع خنک کننده تغییر رنگ داده باشه و سطح داخلی رادیاتور کثیف بود یا تعویض قبلی اشتباه بوده، شستشو با محلول مخصوص بسیار مفید هستش و راندمان خنک‌کاری را چند درجه بهتر میکنه. و اما سوال بعدی، آیا مایع خنک کننده باعث بهتر گرم شدن بخاری هم میشه؟ بله، بخاری خودرو از گرمای مایع خنک کننده استفاده میکنه. اگه مایع کم باشه یا هوا داخل سیستم باشه، بخاری گرمای کافی تولید نمیکنه. خنک کننده سالم و هواگیری درست عملکرد بخاری رو چند درجه بهتر میکنه. حالا بعدی، چرا منبع انبساط همیشه خیس یا چرب هستش؟ ببین، این معمولا به دلیل نشتی از درب منبع هستش. اگر درب منبع فشار رو درست نگه نداره، مایع با جوش آوردن خفیف در اطراف درب خارج میشه. تعویض درب معمولا این مشکل رو حل میکنه. اما سوال بعدی، چرا سطح مایع خنک کننده بعد از چند روز دوباره پایین میاد؟ جوابش اینه که اگه نشتی ظاهری نیست، معمولا نشتی ریزی دارین از اورینگ واتر پمپ، اتصالات بخاری یا ترک‌های ریز رادیاتور و یا تبخیر ناشی از درب منبع خراب هستش. نشتی‌های ریز معمولا باید دقت بسیار بالایی در بررسی و مشاهده کردنشون به خرج بدیم. سوال بعدی، آیا نیاز در تابستان ضد یخ بزنیم یا فقط در زمستان؟ ببینید، این مایع خنک کننده نامش ضد یخ هست، ولی کار اصلی ضد جوش و ضد خوردگی هم هستش. یعنی این مایع هم ضد یخ هم ضد جوش هست. در تابستان حتی اضافه کردن ضد یخ مهمتر از زمستون هستش، چون موتور بیشتر در معرض داغی قرار میگیره. پس باید در تمام فصول مایع خنک کننده در داخل سیستم باشه. سوال بعدی، آیا کم شدن مایع خنک کننده همیشه ناشی از نشتی هستش؟ نه، در برخی خودروها کمی تبخیر طبیعیه، اما اگر هر هفته مجبور به اضافه کردن هستی، نشتی قطعیه. همچنین برخی کم شدن مایع خنک کننده، همونطور که گفتم، ایرادات مکانیکی مثل سوختگی واشر سرسیلند یا ورود آب از طریق گاز در خودروهای دوگانه سوز هستش و آبسوزی از این طریق هستش. اما سوال بعدی، چرا بعضی ماشین ها در سربالایی زود جوش میارن؟ یا واتر پمپ اونا ضعیفه، یا رادیاتور نیمه گرفته هستش، یا مایع خنک کننده بیکیفیت هستش، یا هواگیری ناقص هستش. همچنین ممکنه ترموستات ایراد داشته و دیر باز بشه. در سربالایی ها چون موتور بار زیادتری را تحمل میکنه، سیستم خنک کننده ضعیف باعث میشه خیلی سریع جوش بیاره موتور. آیا لازمه در هنگام تعویض مایع خنک کننده ترموستات هم چک بشه؟
بله بهتره که چک بشه. ترموستات اگه گیر کرده باشه در حالت بسته یا نیمه باز، حتی با بهترین مایع خنک کننده هم موتور داغ میکنه. معمولا بهتره ترموستات رو با هر بار تعویض مایع خنک کننده در صورتی که کوچکترین مشکلی هم داشته باشه تعویض کنید. سوال بعدی، چرا سطح مایع داخل منبع انبساط زمانی که موتور سرد هستش با وقتی که موتور گرم هستش فرق داره؟ ببین این کاملا طبیعی هستش، مایع با افزایش دما منبسط میشه و حجمش زیاد میشه، بنابراین سطح بالاتری رو اشغال میکنه. و همچنین باید این نکته رو دقت کنید، سطح درست مایع خنک کننده همیشه در حالت سرد هستش. چرا مایع خنک کننده کف میکنه یا حباب میزنه؟ وجود کف یا حباب های دائمی داخل مایع نشونی از یک مشکل جدی هستش که اون میتونه وجود هوا تو سیستم در دلیل هواگیر ناقص باشه، نشتی ریز واشر سرسلن که باعث ورود گازهای احتراق به رادیاتور میشه، استفاده از مایع بیکیفیت که ممکنه مواد افزودنیش تجزیه بشه و این مشکل ایجاد میکنه، همچنین سرپوش رادیاتور یا درب منبع خراب که فشار رو به درستی تنظیم نمیکنه. حالا اگر کف ها بعد از چند دقیقه ناپدید نشن، احتمال خرابی واشر سرسلن جدیه، باید بررسی بشه. سوال بعدی، آیا مایع خنک کننده تاریخ انقضا داره؟ بله، حتی اگر مایع خنک کننده یا ضد یخ استفاده نشده باشه، معمولا 2 تا 3 سال بعد از تولید کیفیتش کم میشه، مواد افزودنی تنشین میشن و خاصیت ضد خوردگی کمتر میشه. بهترین کار اینه که همیشه تاریخ تولید رو چک کنید. آیا ممکنه ماشین با وجود مایع خنک کننده کافی باز هم داغ کنه؟ میدونید که مایع خنک کننده ضد جوش هم هستش. بله این امکان وجود داره. اگه مایع در هست ولی موتور هنوز داغ میکنه، معمولا مشکل اینه که یا ترموستات گیر کرده، جام کرده، یا واترپمپ ضعیفه، یا رادیاتور گرفته، یا در واقع ممکن سنسور دما اختلال داشته باشه و عملکرد فنها رو به درستی اعمال نشه در موتور، و همچنین ممکن هوا داخل سیستم مونده باشه که این باعث داغ شدن موتور هستش. سوال بعدی، آیا اضافه کردن مایع خنک کننده به رادیاتور داغ خطر داره؟ این کار کاملا خطرناکه. در رادیاتور داغ فشار زیاد وجود داره و باز کردن در احتمال پاشش آب جوش و سوختگی شدید رو به همراه داره. همچنین باعث ورود هوا و انبساط مایع خنک کننده میشه که در این صورت به هیچ وجه شما نمیتونید مایع خنک کننده رو اضافه کنید و حتما باید هواگیری هم انجام بدید، باید اجازه بدید موتور سرد بشه. سوال بعدی، آیا اضافه کردن ضد یخ بیشتر از حد لازم مشکلی ایجاد میکنه؟ قطعا مشکل ایجاد میکنه. پر کردن بیش از حد خط ماکسیموم باعث افزایش فشار داخل سیستم میشه، نتیجهش نشتی از شیلنگ ها، ترک های ریز یا باز شدن در منبع هستش. همچنین در اون منبع انبساط اگر بیشتر از خط ماکسیموم آب مایع خنک کننده اضافه کنی، هوای خارج شده در هنگام تحت فشار قرار گرفتن سیستم جایی برای ورود به منبع انبساط نداره و باعث باد کردن جنت‌ها و خرابی یا ترکیدگی اونها هم میشه. بهترین زمان چک کردن سطح مایع خنک کننده چه زمانی هستش؟ جوابش اینه که وقتی موتور کاملا سرد هستش. در حالت گرم سطح بالا میاد و اندازه‌گیری دقیق نیست. همچنین چک کردن در حالت گرم گاهی باعث اشتباه در تشخیص کمبود میشه و از طرفی وقتی هم موتور سرد هستش در درست‌ترین حالت هستش مایع خنک کننده و شما میتونید به صورت دقیق سطح مایع خنک کننده رو چک کنید. سوال بعدی، آیا خاموش کردن ناگهانی موتور داغ به سیستم خنک کننده آسیب میزنه؟ بله، مخصوصا بعد از رانندگی سنگین وقتی موتور داغ هستش و ناگهان خاموش بشه، گردش مایع متوقف میشه و نقاط داغ داخل موتور دچار آسیب میشه. بهتره چند دقیقه در جا کار کنه، 1 تا 2 دقیقه در جا کار کنه و بعد خود رو خاموش کنید. سوال بعدی، آیا بعد از تعویض مایع خنک کننده لازمه بخاری هم تست بشه؟ 100%. بخاری یکی از بهترین شاخص ها برای تشخیص هواگیری درست هستش. اگر بخاری خوب گرم نمی کنه، یعنی هنوز هوای درون سیستم خنک کننده وجود داره. از طرف اگر ترموستات باز باشه، دمای موتور بالا نره و بخاری هم گرم نمی کنه، این هم یکی از راه های تشخیص خرابی یا سالم بودن ترموستات. و در نهایت سوال آخر اینه که آیا
میشه بدون باز کردن رادیاتور سلامت اون رو تشخیص داد؟ بله، یه چند تا تست ساده وجود داره. اون هم اینه که شما با دست از کنار رادیاتور باید چک کنید ببینید نقاط سرد و گرم داره یا نه، گردش مایع خنک کننده درون رادیاتور صورت نمیگیره. دو، اگر رادیاتور همیشه سرد باشه، یعنی فنها داره کار میکنه و رادیاتور داره هیچ وقت گرم نمیشه، این به دلیل گرفتگی ترموستات هستش، یعنی مایع خنک کننده پشت ترموستات داغ هستش، پشنگی آب دمای آب رو گزارش میده، فنها شروع به کار میکنن، اما آبی از ترموستات رد نمیشه یا میزان اون خیلی کم هستش، به این دلیل هستش که رادیاتور همیشه سرد میمونه. همچنین شلنگ های ورودی و خروجی باید چک کنید، آب داغ باید از شلنگ ورودی رادیاتور وارد بشه و آب سرد از شلنگ خروجی رادیاتور خارج بشه. ضمن اینکه از روی رنگ مایع خنک کننده هم میتونید تشخیص بدید، اگر داخل منبع قهوه‌ای بود، یعنی رنگ مایع خنک کننده قهوه‌ای شده بود، یعنی رسوب داخلی رادیاتور و منبع انبساط بسیار زیاد. خب آقا ممنونم که این ویدیو تا انتها مشاهده کردید، امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. این ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید، ممکنه جواب سوالات اونها هم باشه. موفق و معید و پیروز باشید.